رئیس و کارمندان شبکه تلویزیونی استقلال فر رسیدن ایام سوگواری سرور و سالار شهیدان امام حسین علیه السلام و یاران با وفایشان را به تمامی مردم متدین افغانستان تسلیت عرض می نماید. دفتر سخنگوی امارات اسلامی طی اعلامیه بیان داشته که مراسم برگزاری دهم عاشورا مثل سابق برگزار خواهد شد و نیروهای امنیتی آمادگی لازم را در این زمینه اتخاذ خواهند کرد. عالمان دینی اما در کابل میگویند که برگزاری مراسم محرم و عاشورا در کابل با تذکرات و محدودیت‌های امارات اسلامی همراه شده. و گفته آنان حوزه‌های اول، پنجم، دهم و بعضی مناطق دیگر شهر کابل مجالس برگزاری عاشورای حسینی تقلیل یافته است. سخنگوی امارت اسلامی در اعلامیه گفته است که برای برگزاری مراسم محرم تدابیر کامل امنیتی را مد نظر گرفته و آزادی مراسم مذهبی اهل تشیع پابرجاست. او در این اعلامیه نوشته که تمامی تکیه خانه ها و مساجد که اهل تشیع موقعیت دارند گرد همایی و مراسمی که اصول مذهبی آنان ایجاب میکنند انجام داده میتوانند، اما به خاطر تأمین امنیت و گرفتن تدابیر بیشتر گرد همایی های بزرگ و یا رفت آمد های گروهی محدود شده که با این کار نظر علمای اهل تشیع نیز گرفته شده است. از سوی هم عالمان دینی و ائمه جماعت در شهر کابل میگوید که برگزاری ایام عاشورای حسینی با تذکرات و محدودیت های امارت اسلامی همراه شده است. طبقی که محرم برگزار می شود مجالس تقلیل پیدا کنه، از 10 مجلس مثلا یک مجلس باشه، از 10 مسجد یک مسجد این مراسم داشته باشه. با بزرگان امارت اسلامی صحبت شد، جلسات مفصل داشتیم، به این نتیجه رسیدیم که البته با اصرار امارت اسلامی که مناطق مثل حوزه یک، حوزه پنج، حوزه ده و بعض مناطق دیگر مجالس تقلیل پیدا کنند. عالمان دینی افزود که حکومت امارت اسلامی حوزه های اول، پنجم، دهم و بعضی مناطق دیگر شهر کابل مجالس برگزار عاشورای حسینی را تقلیل داده است. به گفته آنان مناطق حوزه های 13، 18 و 6 امنیتی از سوی امارت اسلامی محدودیت وضع نشده و گفته اند که مثل سالهای گذشته می توانند ایام محرم را تجلیل نمایند. لذا یک سیستم محدودیت هایی که ما شاهد هستیم در 5-6 تا حوزه فعلا به وجود آمده است، برای مردم بسیار سنگین هست و سخت هستند با توجه این که ما در یک هوای گرم بسر میبریم. لذا در بعضی از حوزات 3-4 جا را مشخص کرده که مؤمنین بتواند در اینجا مراسم مذهبی خود میگیرند، در حالی که اگر یک مسجد و اهالی مسجد بخواد در اونجا مراسم برگزار کنه مجبور هست که در این هوای گرم نیم ساعت راه پای پیاده مثلا طی بکنند تا اینکه در اونجا برسند. از سوی هم فعالان اجتماعی کابل از حکومت خواستار لغو محدودیت ها شده و میگوید که باید امارت اسلامی به تمام مذاهب احترام بگذارد تا شهروندان بتوانند مراسم عاشورای حسینی را مثل سالهای گذشته بهتر تجلیل نمایند. خود برگزاری محرم یک در واقع مناسبات دینی و مذهبی است، مناسبات است که جهانی، مناسبات در واقع نیست که منتهی یا محصور به یک فرد یا به قوم یا به گروه خاص شود. ما خواستیم است که گروه یا امارت اسلامی در این قسمت حداقل پلان و برنامه‌ای که داره تجدید نظر بکنه و مردم را بگذاره که باورها و اعتقادات دینی و مذهبیشان را به صورت واقعی و درستشان برگزار بکنه. گفتنی است که دفتر سخنگوی امارت اسلامی در اعلامیه‌اش تذکر داده که گزارش‌ها و تشویش‌هایی که در بعضی از رسانه‌ها در این زمینه به نشر رسیده حقیقت ندارد و امارت اسلامی از اقلیت‌های مذهبی حمایت می‌کند. مصطفی شهریار، تلویزیون استقلال، کابل.